یه چیزی به شما بگم، خیلی راز بزرگی رو دارم به شما میگم. امیدوارم خدا گناههای منو ندید بگیره، بشه این حرف به دلتون بشینه، یه آرامشی بهتون میده. ببین، خدا یا پیشنهاد تو رو قبول میکنه یا رد کنه، حتما بهترشو داره. محال خدا پیشنهاد تو رو رد کنه یه پیشنهاد بدتر به تو بده. این خدا نیست. خدا خدای پیشنهاد بدتر نیست. تو بهش میگی 100 تومن به من بده، خدا یا میگه باشه 100 تومن رو میدم، یا میگه چرا 100 تومن وقتی که تو 1000 تومن میتونم بهت بدم. 100 تومن تو رد میکنه. محال خدا 100 تومن رو رد کنه 70 تومن بهت بده، در حالی که 100 تومن برای تو مفیده. برای همین رفقا پیشنهاد رد بشه بهتره. چون تو یه چیزی میخوای، بعد خدا میگه نه، تا میگه نه، میگه قربونت برم، تو که برای من بد نمیخوای، حتما بهترشو داری.